مهدی رستم‌پور خبرنگار ورزشی از کوپنهاگ به ما پیوسته تا بیشتر در این باره حرف بزنیم. آقای رستم‌پور، بیشتر با یک مهمان دیگر همین صحبت رو میکنم. واقعا نیاز نیست که آدم هوش خیلی بالایی داشته باشه تا مصاحبه خانم رکابی رو در فرودگاه ببینه و بدونه که او در چه حال و روزی هست. درود فرداد. اتفاقی که برای الناز رکابی افتاد و خود او رقم زد یک پیشینه 3 دهه‌ای داره، از 1990 که ورزش زنان در نظام جمهوری اسلامی فعالیت‌های بین‌المللیش رو آغاز کرد و 2 هدف رو جمهوری اسلامی پیگیری می‌کرد و در تمام تیم‌های ورزشی زنان این رو پیش می‌برد. یکی این که هر کاروانی که اعزام می‌شد پرچم رو می‌دادن دست یکی از زنان اعزامی، حتی اگر یک زن در اون کاروان مثلا 100 نفره بود، باز پرچمدار زن بود که به دنیا این پیام رو بدن که بله ما چقدر ارزش قائلیم به مقام زن. و نکته بعدی این بود که وقتی تیم برمیگشت و در جریان رقابت‌ها صدا و سیما و مطبوعات می نوشتند و می گفتند که بله تیم‌های خارجی اومدن، با تعجب و با احترام می گفتند که چه جالب شما حجاب داری و چقدر هیچ مشکلی هم نداشتی، و این رو هر سال تکرار می کردن و به تدریج دچار تزلزل شد، به نحوی که همون پرچمدارها لیدا فریمان، هما حسینی، بعدن کیمیا علیزاده، همه لب به اعتراض باز کردن، برخی از کشور خارج شدن و در نهایت رسیدیم به نقطه‌ای که دیگه به صورت آشکار این حجاب رو نمیپذیرن از میترا حجازی پور شطرنج باز که از تیم ملی اخراج شد و فدراسیون جهانی چندان حمایتی از اون نکرد، تا الناز رکابی که این کارو انجام داد از قضا فدراسیون جهانی خیلی خوب ازش حمایت کرد و از تجمع کره‌ای‌ها در برابر سفارت که الناز اونجا بود تا جلد گاردین می‌بینیم که در دنیا دیگه این در واقع تشت رسوایی نظام جمهوری اسلامی، زن ستیزی و نابرابری جنسیتی در ایران و فشاری که به ورزشکاران وارد میشه آوازش در دنیا پیچیده و به همین خاطر این عکسی که با وزیر ورزش گرفتن مشخصه، یعنی هیچ کس تو اون عکس راضی نیست، یعنی همه میدونن که این نقشه و حتی دیدیم که فرداد در شبکه‌های اجتماعی هم افراد موسوم به ارزشی و سایبری کسی نپذیرفت که این سهوی بوده، همه میدونن که این زن خودش خواست که بدون حجاب مسابقه بده و پیامش رو رسون و این استقبال گسترده که هیچ وقت در ورزش ایران من یادم نمیاد غیر از قهرمانان جهان المپیک چنین جمعیتی رفته باشه. و بعد جالبه که گزارشگری که در واقع گزارشگر بازجو میگه که بله بگو که درباره رسانه‌های بیگانه چه صحبتی داری، و چقدر هوشمندانه گفت من از مردم تشکر میکنم که به من محبت دارن، یعنی به این سوال پاسخ نداد و راننده هم حتی یه توقف نکرد که الناز رکابی برای اون مردم دستی تکون بده کاملا امنیتی. و اصلا سوال اینجاست که مثلا اگر شما یه ترمز می‌زدی نگه می‌داشتی الناز رکابی فرار می‌کرد، چیکار می‌خواست بکنه؟ خب نشون میده که چقدر آشفته هستن، چقدر در واقع دچار تشویش هستن از این که یکی از پایه‌های خیمه حکومت اسلامی یعنی حجاب اجباری دچار لرزش شده. بسیاری از زنانی که در فرودگاه برای استقبال رفته بودن دیدیم که حتی اونها هم حجاب نداشتن. بیشتر شبیه کمدی تلخه. ممنونم از تو مهدی رستم‌پور خبرنگار ورزشی از کوپنهاگ با ما.